صبح یک روز بهاری در سال 1358 در حالی که انقلابیون کنترل تهران و دیگر شهرهای کشور را در دست دارند، یک زن پس از آنکه مطمئن می شود توسط نیروهای امنیتی تعقیب نمی شود، وارد خانه‌ای می شود که بالاترین طبقه آن مخفیگاه شاپور بختیار، آخرین نخست وزیر پادشاهی ایران است. او مأمور مخفی سازمان جاسوسی اسرائیل موساد است. زن بلافاصله پس از دیدن بختیار نامه‌ای به او می‌دهد که در آن نوشته شده: من یک دوست هستم. می‌خواهم شما را از کشور خارج کنم. به زودی به دیدن شما می‌آیم. اگر موافق خروج از کشور هستید، نامه را پاره کنید و روی تکه کاغذ باقی مانده بنویسید براون و آن را به این خانم پس بدهید. بختیار که به دنبال راه فراری است، پیشنهاد را می‌پذیرد. از 22 بهمن ماه گذشته که او با یک هلیکوپتر محوطه نخست وزیری را ترک کرد، چند مخفیگاه عوض کرده بود. بیمان می رفت که محل اختفای او لو رفته و به دست انقلابیون بیفتد. از مدتی قبل دوستان نزدیکش به همراه ویوین، دختر بزرگش، در فکر خارج کردن او از ایران بودند. چند روز بعد مأمور موساد به مخفیگاه بختیار در تهران می رود تا هماهنگی‌های اولیه را برای فراری دادن نخست وزیر سابق ایران انجام دهد. او به بختیار می گوید که آدم ما در انگلیس پیگیر خروج شما از ایران است. بختیار اما نمی داند که آدم موساد در انگلیس کیست. چند ماه بعد است که او آدم موساد در انگلیس را در پاریس ملاقات می کند. او داوود آلیانس، سرمایه‌دار یهودی ایران تباری است که با همکاری موساد نقشه فرار بختیار را طراحی کرده است. سلام و خوش آمدید به کانال پروفایل. ما پیش از این داستان زندگی شاپور بختیار، آخرین نخست وزیر دوره سلطنت پهلوی را در ویدیویی جداگانه برایتان روایت کرده ایم. این ویدیو که در حال تماشای آن هستید، داستان فرار شاپور بختیار از ایران با کمک موساد است. فراری دلهره آور، آن هم پیش چشم مأموران امنیتی در فرودگاه مهرآباد. اگر تا حالا عضو کانال ما نشدید، لطفاً کانال پروفایل رو سابسکرایب کنید و با لایک کردن و اشتراک گذاری این ویدیو از ما حمایت کنید. ساعت 1 بعد از ظهر 22 بهمن 1357، هنگامی که اعلامیه بی‌طرفی ارتش شاهنشاهی از رادیو پخش شد، شاپور بختیار دیگر می‌دانست که صدارت 37 روزه او به پایان رسیده و ماندن در ساختمان نخست وزیری به قیمت جانش تمام خواهد شد. او حالا صدای انقلابیون را که هر لحظه به دفتر کار او نزدیکتر می‌شدند می‌شنید. بختیار در کتاب خاطراتش نوشته: در خیابان سر و صدا بلند بود. صدای محافظینی که آنها را دور می‌کردند تا به نخست وزیری حمله نکنند می‌شنیدم. صدای اصابت فشنگ مسلسل‌ها بر دیوار اتاقی که در آن نشسته بودم به گوش می‌رسید. کسی در دفتر مرا زد و بی آنکه من جوابی داده باشم 2 نفر وارد شدند. یک افسر پلیس و یک افسر ساواک. گفتند آقای نخست وزیر، اوضاع آشفته است. گفتم میدانم. هر وقت موقع رفتن بود میروم. دستگاه دولت با سرعت متلاشی میشد. تمام وزرا وزارتخانه‌ها را ترک کرده بودند و تصمیم‌ها در خیابان گرفته میشد. خواستم که هلیکوپتری برای بردن من به دانشکده افسری بیاید، چون راه دیگری برای خروج نداشتم. دقایقی بعد بختیار به همراه چند تن از محافظانش دفتر نخست وزیری را ترک کرد و از طریق راهروی مخفی و زیرزمینی خود را به دانشکده افسری که در همان نزدیکی بود رساند و با هلیکوپتری که در زمین چمن این دانشکده آماده شده بود از منطقه خارج شد. او سپس در اطراف تهران از بالگرد پیاده شده و از طریق خودرویی که اطرافیانش آماده کرده بودند به خانه یکی از بستگانش رفت. بختیار در روزها و هفته‌های بعد ناچار شد چند بار مخفیگاه خود را تغییر دهد.
جواد خادم، وزیر مسکن و شهرسازی در کابینه بختیار میگوید هر روز خبر از دستگیری یا کشته شدن او در بعضی از روزنامه‌ها به چشم می‌خورد، اما واقعیت امر چیز دیگری بود. حلقه محاصره به تدریج تنگ‌تر می‌شد. اطرافیان بختیار نگران او بودند و می‌خواستند بختیار را به نحوی از کشور خارج کنند. به گفته خادم برای خروج بختیار چند نقشه مطرح شد. بختیار شخصیتی شناخته شده بود و خروج او از مرزهای زمینی کار ساده‌ای نبود. خطر آن بود که اگر بختیار وارد یکی از کشورهای هم مرز شده و دولت آن کشور آگاه شود، ممکن بود به خاطر منافع خود بختیار را تحویل جمهوری اسلامی دهد. این می توانست آبروریزی بزرگی برای بختیار باشد. خادم می گوید در ملاقات با دریادار مدنی او خروج از مرز خوزستان را پیشنهاد کرد، اما متذکر شد که به دولت عراق نمیتوان اطمینان کرد و خروج بختیار از عراق میتواند دچار اشکال شود. به مرزهای شرقی کشور نیز نمیتوان اطمینان داشت، چون سپردن بختیار به دست چند قاچاقچی بی احتیاطی بزرگی است. مرزهای شمالی هم خط قرمز بود و در نتیجه فقط 2 مرز خروج هدف ما قرار گرفت: مرز ترکیه و فرودگاه مهرآباد. ترکیه می توانست راه حل باشد، چون حزب سوسیال دموکرات ترکیه حامی بختیار بود. برای خروج از مهرآباد تهیه پاسپورت ایرانی آسان بود، اما می توانست با مشکلات فراوانی همراه باشد. مثلا سوال و جواب در گیشه خروجی به زبان فارسی با صدای شناخته شده بختیار. اما پاسپورت خارجی می توانست جوابگو باشد. تهیه پاسپورت خارجی کار آسانی نبود و باید از طریق وزارت خارجه آن کشور اقدام می‌شد. خادم می‌گوید تنها کسی که می‌توانست ما را در تهیه پاسپورت خارجی یاری کند، دوست قدیمی بختیار دکتر اعتبار بود که نقشی عمده در نخست وزیری بختیار، خاطر دوستانی همچون لورد کارینگتون و ادوارد هیس، نخست وزیر سابق انگلستان و چند شخصیت ایرانی در انگلیس داشت. اعتبار از ویوین دختر بختیار که در پاریس بود می‌خواهد به لندن برود و از یک شخصیت ایرانی در انگلستان بخواهد که به خروج پدرش از ایران کمک کند. اعتبار هم به لندن پرواز کرد و با تماس‌های بیشمار متوجه شد که دولت انگلستان به خاطر روابط آینده با دولت ایران حاضر به کمک به او نیست. اما به کمک یکی از دوستانش توانست موافقت موساد را جلب کند. موساد هنوز در داخل ایران از ارتباطات زیادی برخوردار بود و اگر سازمانی می توانست از عهده این کار برآید، حتما موساد بود. برای موساد تهیه پاسپورت فرانسوی ساده بود. حتی احتیاجی نبود که دولت فرانسه بداند پاسپورت برای چه شخصی است. جهانشاه بختیار، نوه شاپور بختیار، در کتاب جنجالی که در سال 1393 در فرانسه منتشر کرد، جزئیات تازه‌ای از نقش موساد در فرار بختیار از ایران و کمک‌های مالی به او را فاش کرده. در این کتاب که با عنوان من ایرانی، جاسوس سیا و موساد منتشر شده، نوه بختیار می‌نویسد: سرویس‌های مخفی اسرائیلی قبلاً با مادرم تماس گرفته و گفته بودند می‌خواهیم به شما کمک کنیم. آیا مایل هستید؟ زمانی که من انگلیس بودم، مادرم 2 بار به تل‌آویو رفته بود. با اطلاع از این موضوع شوکه شدم و با کمی پرخاشگری از او پرسیدم: به اسرائیل رفته بودی چه کار کنی؟ چه کسی را آنجا می‌شناسی؟ مادرم به من جواب نداد. جهانشاه در این کتاب از نقش داوود آلیانس، تاجر یهودی ایرانی تبار ساکر انگلیس، در وصل کردن موساد به پرونده فرار بختیار خبر داده و می‌نویسد: آلیانس در جلسات با مأموران موساد شرکت می‌کرد. آنها به مادرم توضیح دادند: ما نقشه داریم اما به زمان نیاز داریم. باید زمینه را آماده کنیم. آیا موافقید؟ مادرم موافقت می‌کند. به گفته جهانشاه، طرح موساد این است که بختیار را از طریق فرودگاه مهرآباد از کشور خارج کنند. محلی که انقلابیون بیش از سایر جاها منتظرش هستند. محلی که بیش از همه جا تحت نظر است و محلی که کسی تصور نمی کند بختیار آنقدر دیوانه باشد که بخواهد از آن طریق از کشور خارج شود. مأموران موساد حالا به دنبال یک نفرند که شبیه شاپور بختیار باشد. به زودی آنها یک نفر را می‌یابند. او را گریم می‌کنند و با همان گریم او را چند بار سوار هواپیمای ایر فرانس به مقصد پاریس می‌کنند.
4 بار با هیبتی که مأموران موساد برای او طراحی و اجرا کرده اند و با پاسپورتی جعلی که برای بختیار در فرانسه تهیه شده این مسیر را می رود و چند روز بعد برمیگردد. او هیچ وقت دستگیر نمی شود. حالا مأموران موساد مطمئنند که خروج بختیار با ظاهری متفاوت می تواند بدون خطر چندانی اجرا شود. جهانشاه می نویسد: در روز موعود یک مأمور موساد او را به فرودگاه می رساند. پیش از آن چند مرد مسلح در محل مستقر شده بودند تا اگر بختیار شناسایی شد تیراندازی کنند. این طرح جایگزین آنها در صورت شکست نقشه بود. آنها به مادرم گفته بودند ما وقتی که متعهد می شویم تا آخر می رویم. این شهرت ماست. به این دلیل است که من تا این حد خود را مدیون دولت اسرائیل می دانم. بدون آنها پدر بزرگم می مرد. شاپور بختیار در کتاب خاطراتش یک رنگی چگونگی فرار خود را این چنین شرح می دهد. قیافم به برکت ریش بزی و یک عینک سیاه مختصری عوض شده بود. کسی که همراه من بود با یک بلیت درجه 1 و یک چمدان وارد فرودگاه شد و چمدان را رد کرد. در اتومبیل منتظر ماندم تا پرواز هواپیما برای 1 ربع بعد اعلام شد. آشتاب کت را روی شانه انداختم و مانند یک تاجر خارجی شتاب زده وارد شدم. صف مسافران ایرانی طولانی بود ولی صف مسافران خارجی 7 یا 8 نفر بودند. افسر پلیس نه کمترین توجهی به قیافم کرد و نه به گذرنامه‌ام. سوار اولین اتوبوس شدیم که به طرف هواپیما رفت. در هواپیما کنار پنجره نشستم. هنوز عینک سیاه بر چشمم و روزنامه لوموند روی زانویم بود و با خونسردی بیرون را نگاه می کردم. صدای بی‌طنین دری که مهماندار بست به گوش من موسیقی دلانگیزی بود. وقتی بر فراز ترکیه رسیدم خیالم راحت شد زیرا امکان بازگرداندن من دیگر نبود. زنگ زدم و از مهماندار شامپاینی خواستم. هیچ کس از روز و ساعت ورود من به پاریس اطلاع نداشت. وقتی به پاریس رسیدم فرزندانم را خبر کردم که دنبالم بیایند. نوه بختیار درباره روزهای بعد از خروج بختیار و استقرار او در پاریس می نویسد: چند روز بعد داوود آلیانس به دیدن ما می آید. پدر بزرگم می گوید پس آدم ما در انگلیس شما هستید؟ در پیام‌هایی که موساد به پدر بزرگم در مخفیگاهش می‌فرستاد، آلیانس تحت عنوان آدم ما در انگلیس معرفی می‌شد. آلیانس تایید می‌کند: بله من هستم. آلیانس می‌گوید یک کادو برای شما دارم. او 2 میلیون فرانک در حسابی به نام بختیار در سوئیس واریز کرده بود. جهانشاه درباره آلیانس می‌نویسد: او یک یهودی ایرانی ساده بود که بدون پول وارد انگلیس شده بود و از راه تجارت منسوجات ثروتمند شده بود. در سال 2009 ساندی تایمز ثروتش را 408 میلیون پوند تخمین زده بود. اسمش را از داوود به دیوید تغییر داده و لقب اشرافی لرد را از ملکه دریافت کرد. در اسرائیل یک مرکز تحقیقاتی که به ایران اختصاص دارد امروز به نام اوست. لرد آلیانس به دوست صمیمی خانواده خصوصاً مادرم تبدیل شد. او بود که شوهر آینده مادرم را معرفی کرد. منظور جهانشاه از شوهر آینده مادرش دکتر عبدالحسین اعتبار دوست بختیار است که در 70 سالگی با دختر بختیار ازدواج کرد. جهانشاه می نویسد: به جز 2 میلیون فرانک آلیانس، پدر بزرگم 50 میلیون فرانک از عبدالله ولیعهد آن زمان عربستان سعودی گرفت. اسرائیلی ها از طریق آلیانس و سعودی ها ناخواسته متحد شده بودند که از تنها مردی که به زعم آنها قادر است رژیم ملاها را سرنگون کند حمایت مالی کنند. با این پول است که بختیار نهضت مقاومت ملی ایران را راه انداخت. بختیار در خارج از کشور فعالیت سازمان یافته و منسجمی را علیه نظام تازه تأسیس جمهوری اسلامی آغاز کرد. او با کمک‌های مالی فراوانی که از اشرف پهلوی و کشورهای عربی منطقه دریافت کرد، نخست به حمایت از کودتای نوژه پرداخت. همچنین او به بغداد و دیدار با صدام حسین دعوت شد و با او ملاقات‌های متعددی داشت و از صدام کمک مالی دریافت می‌کرد.
این کمک‌ها در تمام سالهای جنگ عراق علیه ایران ادامه داشت. همدستی بختیار با صدام به صدور حکم قتل او در تهران منجر شد. شاپور بختیار از سال 1358 که از ایران خارج شد تا زمان مرگ در سال 1370 حداقل 2 بار مورد سوء قصد قرار گرفت. در تابستان 1359 و همزمان با کودتای نوژه، تیمی به رهبری انیس نقاش، چریک لبنانی، مأمور ترور شاپور بختیار شد، اما با واکنش محافظان و مأموران پلیس فرانسه، نقاش موفق به کشتن بختیار نشد. اما سوء قصد دوم علیه شاپور بختیار که به کشته شدن او انجامید در 15 مرداد 1370 صورت گرفت که در جریان آن سروش کتیبه منشی شخصی او نیز جان خود را از دست داد. 2 هفته پس از آن نیز ویوین دختر بختیار درگذشت، اما سرنوشت جهانشاه بختیار نوه او عجیب و باور نکردنی است. او در کتاب خاطرات خود با عنوان من ایرانی، جاسوس سیا و موساد از جاسوسی برای CIA و موساد در فاصله سالهای 2010 تا 2013 پرده برمی‌دارد. نوه بختیار میگوید که به تلافی قتل پدر بزرگش و انتقامگیری از جمهوری اسلامی به این اقدام رو آورده. جهانشاه بختیار در این کتاب توضیح داده که چگونه با هماهنگی یکی از مأموران CIA در خاورمیانه با دادن رشوه از سفارت ایران در بحرین پاسپورت ایرانی گرفته و به عنوان بانکدار و سرمایه گذار به زادگاهش باز می‌گردد و موفق می‌شود پس از چند ماه تلاش با مدیر یکی از بنیادهای اقتصادی در ایران مرتبط شود. جهانشاه بختیار در این بنیاد خود را به عنوان فردی علاقه‌مند به سرمایه‌گذاری در طرح‌های اقتصادی ایران معرفی می‌کند. بختیار گفته است که اطلاعات ارزشمندی در مورد سپاه پاسداران، تکنولوژی‌های ارتباطی آنان و یک کارخانه هواپیماسازی در اختیار CIA گذاشته. او همچنین میگوید که برای سرویس‌های اطلاعاتی اسرائیل در داخل ایران نیز جاسوسی کرده و در این چارچوب اطلاعاتی از بانک مرکزی ایران و مسیرهای دور زدن تحریم‌ها را در اختیار موساد قرار داده است. این هم ماجرای فرار شاپور بختیار، مردی که چند دهه علیه حکومت محمد رضا شاه پهلوی فعالیت کرد، اما در آخرین روزهای سلطنت شاه که دیگر کمتر کسی امید به نجات سلطنت در ایران داشت، پیشنهاد نخست وزیری را پذیرفت، اما دوران نخست وزیریش 37 روز بیشتر دوام نیاورد. نظر شما درباره بختیار و زندگی سیاسی او چیست؟ لطفاً نظرات خود را در کامنت ها برایمان بنویسید. همچنین اگر پیش از این داستان زندگی شاپور بختیار را تماشا نکرده اید، دیدن این ویدیو را به شما پیشنهاد می‌کنیم. ممنون از اینکه تا پایان این ویدیو با ما همراه بودید.